سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو من میخوام یه نرم افزاری رو بهتون معرفی کنم که وسیله این نرم افزار شما میتونید خیلی از ربات‌های ایردراپ کریپتو تلگرام رو فارم کنید و از این بات برای مدیریت بات‌های دیگه استفاده کنید. من وقتی که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم این بات تازه منتشر شده و یه دونه ماژول داره، اما این بات قابلیت نصب ماژول‌های مختلف رو داره و اینکه یه بات جامع است برای فارم تمام بات‌های تلگرامی که طی حالا چند روز آینده بات‌های مختلف براش اضافه میشه که شما میتونید از اونا استفاده کنید و با یک بات تمام فارم‌های تلگرامتون رو با هم انجام بدید و مدیریتشون کنید. به طور کلی این بات یه بات رایگانه، اما ممکنه بعضی از ماژول‌های اون حالت پولی داشته باشه، ولی یه سریاشون هم به صورت کاملا رایگان ارائه میشه و شما میتونید ازش استفاده کنید. خب این ماژول به طور کلی قابلیت نصب روی ویندوز، لینوکس و اندروید و مک رو داره. تو این ویدیو من راجع به نصب روی ویندوز، لینوکس و اندروید آموزششو میذارم. شما میتونید نصب انجام بدید. مراحل اولیه نصب توی سه تا دستگاه ممکنه متفاوت باشه یه سری بخشاش، ولی بعد از اینکه نصب انجام شد بقیه قسمت ها مشترکه. یعنی شما فقط توی این ویدیو قسمت اول ویدیو که مربوط به نصب خود دستگاه شماست رو پیدا کنید، نگاه کنید. بعد از اینکه نصب انجام دادید، از یه جایی به بعد ویدیو که نصب ها تموم شد، ما میریم توی قسمت پیکربندی و بخشایی که بین تمام این دستگاه مشترکه. من در ابتدای ویدیو یه توضیح راجع به پروژه میدم و بعدش شروع میکنم به بخشی که مربوط به نصب ویندوزه. خب اول از همه بریم توضیح خود پروژه رو داشته باشیم. لینک گیت هاب پروژه به این شکله که میتونید اینو توی مرورگرتون وارد کنید. تو دیسکریپشن ویدیو هم لینکش قرار داره. بعد از اینکه واردش میشید، خب خداشو حالا اگر برنامه‌نویس باشید میتونید ادیت کنید، میتونید بخونید و مدیریت کنید. این پروژه تقریبا توی یه هفته فعلا آماده سازی شده و قراره که خیلی روش کار بشه، اما به طور کامل آماده است و قابل استفاده است. ولی فقط ماژولاش مونده که حالا در حال حاضر همستر کامبت رو به صورت کامل پشتیبانی میکنه، اما گیم های دیگه طی یکی دو روز آینده هم لیست ماژولاش اضافه خواهد شد که میتونید حالا بعد از اینکه نصبش کردید و داشتید استفاده میکردید ماژولا رو به ترتیب تو آینده خودتون نصب کنید. بعد از اینکه گیت هابش رو باز کردیم، یه توضیح راجع به باتس داریم، یه اسکرین شات از پنل کاربریش داریم. حالا توی این ورژنی که هست فعلا ممکنه اینا بهتر بشه، کاملتر بشه و قابلیت بیشتری بهش اضافه شه. و اینکه در حال حاضر ماژولی که براش فعال هست و در دسترس برای نصب کردن همستر کامبت، لینک کانال تلگراممون و لینک گروه تلگرام که اگر سوالی مشکل چیزی دارید میتونید بپرسید. و اینکه توی قسمت ویکی اگه برید، من اگر توی قسمت نصب هم بیام، گفته که برای نصب باید به گیت هاب ویکی مراجعه کنید. با کلیک کردن روی این لینک یا از این منوی بالا روی ویکی کلیک کنید. توی قسمت ویکی پروژه ما به صورت کامل تمام چیزهایی که لازم بوده رو توضیح دادیم، هم از این بخش هم از این بخش. شما میتونید به قسمت‌های مختلفش دسترسی پیدا کنید و ببینید. چیزایی که مهمه و اولیه لازم هست بدونید و انجام بدید، 6 تا قسمتی که باید انجام بدید. قسمت یکش واسه دستگاه شماست که حالا اندروید، مک، لینوکس یا ویندوزه و الباقی قسمت مشترک بین تمام دستگاه ها و شما باید مراحل نصب رو به همین ترتیب برید. ملاک اصلی ما ویکی هست، چون به مرور بسته به تغییراتی که نرم افزار میکنه ویکی رو آپدیت میکنیم و شما اصولا باید از روی ویکی پروژه رو نصب کنید و این ویدیو ممکنه بعد از یه مدتی قدیمی بشه و یه سری بخشا تغییر کنه. پس شما ملاک اصلیتون نصب از روی ویکی باشه و بعد حالا میریم که داشته باشیم. من این صفحه رو نگه میدارم، روی این راست کلیک میکنم و توی یه تب جدید اینو من بازش میکنم، چون ما بقیه این موارد هم نیاز داریم. میام اینجا توی این صفحه من یه قسمتی دارم که نوشته که برای چه دستگاهی میخوایم نصب کنیم: ویندوز، لینوکس، اندروید و مک او اس. خب من توی گام اول میخوام برای ویندوز نصب رو انجام بدم. از اینجا به بعد ویدیو توضیحات من مربوط به نصب این نرم افزار روی ویندوز هستش. من روی ویندوز اینستالیشن کلیک میکنم
که این بخش برای من بالا بیاد. توی این قسمت گفته که اول از همه باید 2 تا نرم افزار نصب بشه. یکیش پایتون 3 هست و یکیش گیته. من اینجا راست کلیک میکنم و سایت پایتون برای من باز میشه. با کلیک روی دانلود پایتون 3 و 12 دانلود من شروع میشه و من اینجا روش کلیک میکنم. مراحل نصب پایتون برای من میاد. حتما تیک اد پایتون تو پس رو بزنید. این باید حتما فعال باشه. میتونیم روی اینستال ناو بزنید یا روی کاستومایز بزنید. من اینو میزنم. این گزینه باید تیک خورده باشه. حتما تیکش باید باشه. وقتی که مطمئن شدید این گزینه تیک خورده روی نکس بزنید. این گزینه تیک خورده باشه حتما و فعال باشه و در نهایت چیز خاص دیگه وجود نداره. من روی اینستال کلیک میکنم. حالا من روی کلوز کلیک میکنم. اینو میبندم. این مرحله رو ما تموم کردیم. فقط حواستون باشه اون قسمت هایی که گفتم تیک بزنید رو حتما تیکشون رو بزنید. گفته که گیت رو نصب کن. حالا اگر در ادامه نرم افزار دیگه هم لازم بود که نصب کنید اینجا تو لیستش هست. در حال حاضر همین دوتا کفایت میکنه. من روی لینک کلیک میکنم، وارد این سایت میشم. 2 تا نسخه داره، گیت 32 بیت و 64 بیت. خب من ویندوزم 64 بیت، 64 بیت رو کلیک میکنم و صبر میکنم که دانلود شه. بعد از اینکه دانلود شه روش کلیک میکنم تا برای من باز شه. نکست رو میزنم. اینجا چیزی وارد نمی کنم و اینکه تمام این موارد میام پایین. خب هیچی رو دست نمیزنم. همینو نکس میکنم. نکس میکنم. نکس میکنم. نکس. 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 خب نصب انجام شد. یه فایل این شکلی برای من باز میکنه که مثلا تغییرات ویندوز ما این کاری نداریم و اینکه نصب گیت تموم شد من روی این کلیک میکنم و میبندمش. خب بعد از اینکه گیت رو نصب کردیم و همه چیز آماده شد نیاز به نصب خود پروژه داریم. حالا گفته که CMD رو باز کنید. من برای باز کردن CMD میتونم اینجا CMD رو سرچ کنم. تو مرحله دوم گفته که به پوشه مربوطه که میخواید پروژه رو نصب کنید برید. خب من میتونم اینجا با دستور CD این کار رو انجام بدم یا میتونم یه کار قشنگ‌تر بکنم. من رو صفحه دسکتاپم میتونم از اینجا با اکسپلورر ویندوز هر پوشه‌ای که مد نظرم هست که این نرم افزار رو اونجا نصب کنم برم. به عنوان مثال حالا میتونه تو درایوتون باشه یا میتونه یه جای دیگه، هر جایی که دوست دارید. من میرم تو دسکتاپ. من میخوام رو دسکتاپ نصبش کنم. اینجا توی این قسمت، توی قسمتی که خالیه و متنی نداره و سفیده، یه دونه کلیک میکنم که اینجا قابلیت نوشتن برای من فعال شه. من اینجا یه دونه CMD می‌نویسم و اینتر رو میزنم. یه صفحه CMD این شکلی برای من باز میشه که من میتونم نصب رو انجام بدم. CMD رو باز کردم تو پوشه که حالا میخوام پروژه رو نصب کنم. درایو سیم پوشه دسکتاپ. گفته که پروژه رو کلون کن. برای کلون کردن شما میتونید این کد رو توی همین CMD وارد کنید و اینتر بزنید. یه سری چیزا براتون این شکلی می‌نویسه. بعدش گفته که CD کنید داخل این پروژه، یعنی برید داخل اون پروژه تو همین ترمینالتون. اینو میزنیم و بعدش گفته که این یکی دستور رو بزنید و از فایل کانفیگتون کپی بگیرید. خب و اینجا من این دستور رو وارد کردم. تو مرحله بعد گفته که این دستور رو وارد کنید. من اگه این دستور رو وارد کنم یه فایل نوتپد برای من باز میشه که میتونم اینو ویرایش کنم. این فایل نیاز به انجام تنظیمات داره که حالا توی این قسمت اگر من اینو توی تب جدید باز کنم به صورت خیلی دقیق تری این تنظیمات رو برای ما توضیح داده که به چه شکل هر کدوم از این گزینه ها، به عنوان مثال وب سرور یه قسمت هاست داره که این هاست برابر با اینه و توضیحات و حالتهای ممکنش رو توضیح داده. پورت چیه و تلگرام API چیه. باز واسه تلگرام API یه لینک دیگه ما گذاشتیم و این موارد دیگه. خب من قسمت تلگرام API و 8 رو میذارم واسه بعد و کانفیگ کردن این قسمت رو چون توی ویندوز هستیم دستی بهش نمیزنم. با همین حالت پیشفرضش فعلا جلو میرم. گرچه که اگر شما بخواید اینو بخونید
تو همین مرحله باید اینو انجامش بدید و سپس فایل رو سیوش کنید. اما چون من آموزشم چند تا قسمت، 3 تا قسمت مختلف داره، میخوام پیکربندی و فایل پیکربندی رو در نهایت برای همه دستگاه یک جا توضیح بدم. اما شما با همین تنظیمات پیش‌ورزش ما توی ویدیو پیش میریم و حالا تو آینده این قسمت رو به روز رسانی میکنیم. اینو اینجا وارد میکنم، روی اینتر کلیک میکنم و پروژه شروع میکنه به کار کردن. پیش نیازها رو برای من نصب میکنه و اینکه بات اجرا میشه. نکته که راجع به کنسول ویندوز وجود داره، حواستون باشه اینجا اینجوری کلیک نکنید و اگر کلیک کردید حتما یه دونه راست کلیک کنید که اون کلیکتون بره. اگر قرار باشه اینجوری بمونه پروژه ممکنه کار نکنه و اگر اشتباهی کلیک کرده باشید ممکنه که پروژه دیگه کار نکنه. بعد از اینکه اینو گفته بزنید دیگه چی نگفته، گفته که بهتره که برید تو این قسمت هم ببینید. حالا قسمت اول چیه؟ گفته دسترسی به کنترل پنله. من اگر اینجا کلیک کنم یه صفحه برای من اینجوری میاره که مثلا خودش گفته کجا برید، چجوری. اگر رو سیستم خودتون میخواید باز کنیدش میتونید این لینک رو بازش کنید، یا اینجا هم نوشته که به چه آدرسی برید. اینجا اینو وارد میکنم و اینتر میزنم. یه کنترل پنل این شکلی برای من میاره، یه صفحه‌ای باز میشه رو مرورگر من روی این کلیک بکنم یه صفحه این شکلی باز میشه. خب توی این صفحه‌ای که برای من میاد اینجا به صورت پیش‌فرض گفته که رمز پنل به صورت پیش‌فرض ادمین هست. من اینجا پس توی این قسمت یه دونه ادمین وارد میکنم و وارد کنترل پنل میشه. تا اینجا واسه ویندوز کافیه، یعنی آموزشی که واسه ویندوز قصد داشتیم بدیم کفایت میکنه، چرا که خود پنل نصب شد، نرم افزار نصب شد، اجرا شد و ما به پنل کاربریمون دسترسی پیدا کردیم. از اینجا به بعدش که میشه تقریبا اضافه کردن لایسنس و اکانت ها و نصب ماژولاست. توی انتهای ویدیو بهتون توضیح میدم. بعد از اینکه حالا آموزش نصب رو برای لینوکس و اندروید تا همین قسمتش ما رسیدیم و کاربر تونست که به پنل کاربریش دسترسی پیدا کنه. خب بریم که داشته باشیم آموزش نصب روی لینوکس رو. خب برای نصب روی لینوکس من به ترمینال یا SSH سرور متصل شدم. این سروری که ما داریم هیچ رابط کاربری نداره و اینکه تماما نصب از طریق ترمینال انجام میشه. من میام روی اینستال کلیک میکنم و بازش میکنم. این بار روی لینوکس کلیک میکنم. گفته که برای اوبونتو و دبیان این کد رو وارد کنید. خب من اینجا سیستم عاملم اوبونتو هستش و اینو کپی میکنم و اینجا پیستش میکنم و روی اینتر کلیک میکنم. صبر میکنم تا آپدیت ها برای من انجام بشن. من فونت اینم بزرگ کردم که بهتر بتونید ببینید. بعد از اینکه دوباره به این حالت اومد که میشد چیزی نوشت، میام قسمت پایینتر این رو کپی میکنم و اینجا وارد میکنم و روی اینتر کلیک میکنم. خب بعدش گفته که برید تو پوشه مربوطه اینو وارد کنید. حالا گفته که یه فایل کانفیگ جدید بسازید که با این دستور میتونیم بسازیمش. دستور رو بزنید. اینو من کپی میکنم اینجا وارد میکنم. خب این یه صفحه این شکلی اومد برای من بالا که خب حالا چون لینوکس من رابط کاربری نداره شما باید این قسمت رو مطالعه کنید که حالا متوجه بشید که این سیستم چجوری کار میکنه و تنظیمات این نرم افزار رو بهتر انجام بدید. اما چون لینوکس من رابط کاربری نداره من بعد از اینکه این دستور رو وارد کردم بعدها پایین میام. این قسمت من 127 رو پاک میکنم، 0 میذارم. این یک رو هم پاک میکنم، 0 میذارم. برای اینکه بدونید این برای چی من این تغییر رو دادم میتونید این قسمت رو بخونید. من با این تغییر اجازه میدم که این نرم افزار علاوه بر 127.0.0.1 روی تمام حالا درخواستایی که برای این سرور میاد قابلیت باز شدن داشته باشه. توی توضیحات بعدی اومده گفته که پورت این نرم افزار رو عوض کنید. یعنی شما میتونید یه پورت یه عددی بین 1 تا این مقدار رو بزنید که بهتره بین این مقدار باشه. حالا اگر خواستید تغییرش بدید میتونید توی این قسمت
این رو پاک کنید 32 رو و یه عدد دیگه بنویسید. حالا من باز اینو برمیگردونم به 32 فعلا تغییرش نمیدم، اما اگر پروژه شما به صورت زنده قرار روی یه سروری باشه بهتره که این پورت رو به یه پورت دیگه تغییر بدید. توی ادامه شما نیاز دارید که تلگرام API و هش رو تغییر بدید که ما در حال حاضر این کار رو نمی کنیم و تو آموزش بعدی اینو توی ادامه توضیح میدم بهتون. من اینجا بعد از اینکه این تغییرات رو دادم و طبق گفته که اینجا هست، حالا این توضیحات فایل کانفیگ بود به صورت کامل به من توضیح داده و اینکه روی لینوکس گفته کنترل او رو بزن و سپس اینتر کن. یعنی من یه بار کنترل او که بزنم یه حالت اینجوری میاد، بدون اینکه چیز دیگه ای وارد کنم یه دونه اینتر میزنم و گفته که در نهایت یه دونه کنترل ایکس بزنید. فایل من با موفقیت سیف شد. توجه کنید که غیر از مقادیر مربوطه هیچ چیز دیگه رو پاک و اضافی نکنید به فایل، چون پروژهتون اجرا نمیشه. در نهایت گفته که باید پایتون و همه پکیج‌های مورد نیاز رو نصب کنید. اما این پروژه یه فایلی داره که شما به وسیله اون میتونید همه این کارا رو انجام بدید. من این رو کپیش میکنم و اینجا واردش میکنم و اینتر میزنم. این میگه که میخوای پایپ رو نصب کنی، من یه دونه وای میزنم و اینتر میکنه برای من نصب کردن چیزایی که لازم هست رو و ثبت میکنم که جلوتر بره. خب این الان نصب برای من انجام داد. میره مرحله بعدی، چیزهایی که لازم هست رو نصب کن. بعد از این مراحل نصب رو انجام داد و برای من کامل شد، یه صفحه این شکلی برای من بالا میاره که خب تو پابلیک آی پی ورژن 6 من رو نوشته و گفته برای دسترسی به پنل به این آدرس مراجعه کنید. حالا شما اگر این قسمت رو خوب مطالعه کنید میتونید که حالا بفهمید که چیکار باید انجام بدید و این رونده چه شکلیه. من برای اینکه بخوام به این پنل دسترسی داشته باشم باید مطمئن شم که این پورت باز هست یا نه. فایلی که مربوط به کانفیگه توی این قسمت گفته که واسه لینوکس ببینیم که فایروالش روشن هست یا نه. به این وسیله فهمیدم که فایروال من UFW و اینکه نمیشه این اکتیوه. اگر غیر فعاله و قصد ندارید فعال کنید نیازی نیست که کاری انجام بدیدش. پس اوکی همه چی. من دوباره با همون دستور قبلی پروژه رو دوباره اجرا میکنم و پروژه شروع میکنه برای من به اجرا شدن. بعد دوباره میاد بالا، اینجا IP ورژن 6 و اینم گفته برای دسترسی به پنل اینو وارد کنید. اما اگر من این آدرسی که اینجا هست رو بیارم توی مرورگر سیستم خودم واردش کنم هیچی برای من نمیاره و یه خطایی این شکلی میده. چیکار باید بکنم؟ طبق همین نوشته‌هایی که توی این دو تا صفحه کانفیگ و دسترسی به پنل هست، من این قسمت میام IP ورژن 4 سرورم اونو واردش میکنم. در نهایت 2 نقطه این چیزی که اینجا نوشته و تو فایل کانفیگ زدید اینجا 32 خورده، من در نهایت اینجا یه دونه 32 میزنم، یه صفحه این شکلی برای من میاد، اینو کانتینیو میزنم و کنترل پنل سرور من باز میشه. این خطایی هم که داد واسه ورژن HTTP بود که حالا دیگه بهم نمایش نمیده. بعد توی همین قسمت ما پسورد پیشفرض اکانتمون رو گفته که ادمین هست. من اینجا پسورد رو وارد میکنم. توجه کنید چون سرور شما روی اینترنت در دسترس بقیه هم هست، حتما از قسمت پنل ستینگز رمز سرورتون رو تغییر بدید و یه رمز خیلی قوی و طولانی بذارید. حالا اگر میخواید پروژه رو به صورت سرویس ران کنید، من اگر الان این کنسول رو ببندم پنل من از دسترس خارج میشه و دیگه مثلا بالا نمیاد. پس ما چیکار کنیم که این پروژه همیشه روی لینوکس اجرا بمونه؟ من اینجا همونطوری یک کنترل سی رو نگه میدارم تا پروژه قطع بشه. این دستور رو وارد میکنم. البته قبل از اینکه این دستور رو وارد کنیم یک کلیر میمیسم که صفحه خالی بشه. قبل از اینکه این دستور رو وارد کنیم یه دونه pwd میمیسیم. اینجا یه آدرسی نوشته برای من
اینو من کپیش میکنم و اینجا مثلا یه جایی نگهش میدارم. من این بالا وارد کردم، فعلا دستی بهش نمیزنم. حالا اینو واردش میکنم، میام پایینتر، گفته که اینو داشته باشید. خب ما حالا اینو کپیش میکنیم به طور کامل، دکمه کپی کلیک میکنم و یه نوتپد روی ویندوز هم باز میکنم. خب بعد از اینکه نوتپد رو باز کردید اینا رو داخلش وارد کنید و توی ادامه گفته که اینو با یوزر اصلیتون ریپلیس کنید. خب من یورنیمم اکانت اصلیم روته، به جای اینا که نوشته پت تو یه دونه کنترل F میزنم و گفته به جای اینکه اینو وارد کنید هر جا که این وارد شده، ببینید دو تا جا این هست. خب من به جای اینا باید اون آدرسی که اونجا به من نمایش داده وارد کنم، یعنی به جای این قسمت من اینو وارد کنم که میشه این شکلی و به جای این قسمت دقیقاً این قسمت، بقیه‌شو دست نمیزنم، اینو وارد میکنم. حالا اینو من میارم و اینجا واردش میکنم، چک میکنم که آیا آدرس ها درست هست. بله، یوزرم هم تغییر دادم. گفته چی کار میکنیم؟ کنترل O میزنیم، کنترل O، هیچ چیز دیگه وارد نمی کنم و فقط اینتر میزنم. بعدش گفته که کنترل X بزنید، کنترل X میزنم. حالا گفته دستورات زیر رو وارد کنید، واسه دبیان اینو وارد کنید، استارت اینو وارد کنیم. الان من اگر توی براوزرم قبل از اینکه اینو اینترشو بزنم این پنلم رو رفرش بدم دیگه برای من بالا نمیاد و با خطا مواجهه. من اگر اینو استارتش کنم پروژه شروع میکنه به اجرا شدن، برای اینکه ببینم وضعیتش چجوریه. حالا برای اینکه بتونم سیستم من به محض اینکه روشن میشه خودکار این پروژه رو اجرا کنه اینو وارد میکنم، واسه اینکه ببینم وضعیت پروژه چجوریه و اوکی هست یا نه، وضعیت ران شدنش، اینو وارد میکنم. اینجا برای من لاگ پروژه رو بهم نمایش میده که میتونم ببینم و وضعیتش اکتیوه. این رو کنترل C میزنم که این بسته شه. حالا اگر این صفحه رو رفرش بدم پنل من در دسترسه و 25 ثانیه پیش اجرا شد. واسه لینوکس تموم شد. این کل مراحلی بود که شما لازم بود انجام بدید که پروژهتون روی لینوکس اجرا بشه. خب برای نصب روی اندروید من به گیت هاب این پروژه میرم، کلا همه کارا رو اینجا انجام میدم که کاربر رو ببینن، یعنی حتی سایت هم اینجا باز میکنم. شما میتونید اینجا روی این کلیک کنید و روی ویکی بزنید، بعد همین صفحه برای شما باز میشه. روی اینستالیشن گاید کلیک میکنم و اینجا اندروید رو انتخاب میکنم، به بخش اندروید میاد. توی اندروید شما لازمه که نرم افزار ترموکس رو نصب کنید. ترموکس رو میتونید از گوگل پلی، افتروید یا گیت هاب دانلود کنید. اگر من از روی گیت هاب بخوام اینو نصبش کنم، از روی همین بتا ها مثلا من اگه بخوام انتخاب کنم، اگه اندروید گوشی من بین 5 تا 6 این نسخه ها رو باید انتخاب کنم. اگر اندروید من 7 هست اینا رو باید یک از این بالایی رو انتخاب کنم و نصب کنم. بعد از اینکه حالا روی هر کدوم اینا کلیک کنید نرم افزار شروع میکنه به دانلود شدن و بعدش خیلی عادی میتونید نصبش کنید. بعد از اینکه نصبش کردید نرم افزار رو بازش میکنید و یه محیط این شکلی دارید شما. حالا من برمیگردم به داکیومنتیشن طبق گفته که اینجا هست. بعد از اینکه نصب کردیم من این دستور رو کپیش میکنم، میام این طرف و روی پیست میزنم و رو گو کلیک میکنم و یکم صبر میکنم. این دستور شروع میکنه به آپدیت کردن ترموکس شما و پکیج هایی که داره. خب اینجا از من سوال میپرسه، من اینجا یه دونه میزنم میگه که فلان فایل رو میخواین تغییر بدین یا نه، مثلا من میگم یس و آپدیت من انجام میشه. دوباره برمیگردم این طرف، این یکی دومیه رو کپی میکنم، میام اینجا اونو پیستش میکنم و روی اینتر میزنم و شروع میکنه برای من نصب کردن. نصب من انجام شد، اینتر چند تا میزنم، اوکی آماده است. میام پایین تر
گفته که باید این پروژه رو دانلود کنیم. این یکی رو کپی میکنم، دوباره میام اینجا پیست میکنم، اینتر میزنم. اینم که تموم شد. این یکی رو میزنم، پیست، اینتر. دوباره بعد از اینکه اینو پیست کردم یکی دیگریش اینه. اینتر و اینو وارد میکنم. خب اینو که اینتر بزنم، توی این فایل خیلی باید مراقب باشید که دستتون به کیبورد نخوره، اشتباهی چیزی رو وارد نکنید. با این جهت هایی که توی این قسمت وجود داره میتونید بالا پایین برید. به عنوان مثال میام این قسمت و شما باید در ادامه و آینده با این جهت من جلو میرم. این عدد و این عددی که اینجا وجود داره و داخل این دوتا کوتیشن شما API هشتون رو وارد کنید. ما چیزی که داریم فعلا این کار رو انجام نمیدیم، اما اگر خواستید میتونید این فایل رو بخونید. این لینکی که داریم اینجا میتونید این رو مطالعه کنید و حالا تنظیماتش رو انجام بدید. و این قسمت اولیش میتونید حالا راجع به این تنظیمات توضیحات داده، راجع به گرفتن API کی و API هش هم اینجا توضیح داده که ما باز تو ادامه ویدیو اینا رو توضیح خواهیم داد. و اینکه حالا بعد از اینکه حالا تغییراتتون رو دادید، یه دونه کنترل او گفته بزنید، بعد اینتر بزنید و کنترل ایکس، چیزی که این قسمت نوشته شد. من برمیگردم توی این قسمت، روی این کنترلی که اینجا وجود داره یه دونه میزنم، بعد رنگش عوض میشه، یه دونه او میزنم و اینتر رو میزنم، حالا یه دونه دیگه کنترل رو میزنم و ایکس رو میزنم. فایل سیو شد، فایل config.py و من ازش خارج شد. خب میام پایین تر، گفته که اینو رانش کنید. اینم رانش میکنم و پیست، اینتر. گفته که پایتون نصب نیست، میخوای پایتون برات نصب کنم، اینجا یه دونه وای میزنم و اینتر میکنم. خودش شروع میکنه برای من به نصب کردن و من باید صبر کنم که مراحل نصب انجام بشه. من اینو میدم پایین که راحت تر ببینید. خب پیش نیازهای پایتونش رو نصب کرد و پروژه شروع شد به اجرا شدن که خروجیش اینجا میبینید. حالا من برای اینکه بتونم به کنترل پنل پروژه دسترسی داشته باشم، میتونم اینجا یه نیو تب باز کنم. چیزی که اینجا گفته 127.0.0.1.32 رو وارد کنم. میام اینجا میزنم .1 2.32 اینجا پسوردم رو باید وارد کنم. توی همین قسمت اگر برگردم به این بخش، سری توضیحات داده که چجوری به پنل کاربری یا مثلا کنترل پنل دسترسی داشته باشید. اگر بیام اینجا توی این قسمت گفته که پسورد پیشفرض سیستم وقتی که واردش میشید ادمین هستش. پس من میام اینجا توی همین تب دیگه هم هست، اینجا ادمین رو وارد میکنم و کنترل پنلش برای من باز میشه. من میتونم کامل دسترسی داشته باشم به قسمت های مختلف این پروژه که حالا اگر من اینجا روی این گزینه دسکتاپ سایت بزنم، این سایت برای من بزرگتر باز میشه که میتونم زوم کنم و راحتتر باش کار کنم و اینکه آره در صورتی که به صورت کلی رسپانسیو هست و شما میتونید همه چیز رو درست ببینید، اما اگر خواستید میتونید اینو بزرگترش کنید. این شکلی پروژه روی گوشی من نصب شد، آماده است. فقط نکته‌ای که ما داریم اینه که اگر خواستید اینو ببندید، اینو اگزییت میکنید. میبندم، الان اگر بزنم دیگه باز نمیشه. حالا برای اینکه پروژه دوباره اجرا بشه و کار کنه، شما کافیه که دوباره ترموکس رو باز کنید، بزنید CD اسپیس شیفت رو بزنید M بزرگ. از این گوشه این دکمه اینو اگر بزنید یا تب نوشته باشه اینو بزنید، خودش بقیه رو میزنه. یه دونه اینتر میزنید. بخواید دوباره پروژه رو اجرا کنید، یه دونه نقطه اسلش استارت، این تب رو دوباره میزنید و
اینتر رو بزنید دوباره پروژه شروع میکنه به اجرا شدن و شروع میکنه به آپدیت کردن خودش و دوباره اجرا میشه. دوباره که اجرا بشه من اینو اگر رفرش بدم دسترسی من به پنل کاربری فراهم میشه و میتونم بهش دسترسی داشته باشم. این مراحل نصبش بود روی گوشیتون. حالا از اینجا به بعد بخش تنظیم کردنش هست و اضافه کردن اکانت و نصب ماژولا و اضافه کردن لایسنس که از اینجا به بعد ویدیو دقیقاً با ویندوز و لینوکس یکیه و اینو به صورت کلی یا آموزش کامل براش خواهیم داشت که در ادامه میبینیم که بقیه دستگاه هم همین تنظیماتو دارن. خب بریم که داشته باشیم. خب از اینجا به بعد آموزشمون برای تمام دستگاه یکیه، چون شما پنل رو نصب کردید و روش کار کردن با این پنل و انجام بقیه مراحل شبیه به هم. شما برای اینکه بتونید از پنل استفاده کنید اول از همه نیاز به لایسنس دارید. برای اضافه کردن لایسنس روی این دکمه کلیک میکنید توی پنلتون، وارد یه همچین صفحه میشید که اومده آی پی تون رو زده و گفته که هیچ لایسنسی ندارید. گفته برای دریافت لایسنس اینجا کلیک کنید. اگر روی این لینک کلیک کنید یه بات تلگرامی براتون باز میشه که این شکلیه. وقتی که روی استارت بزنید این بات بهتون یه دونه لایسنس کی میده که اگر روی همین لایسنس هم بزنید براتون لایسنس رو دوباره میفرسته که اگر ما این لایسنس رو کپی کنیم و اینجا واردش کنیم و روی چنج لایسنس بزنیم لایسنس نرم افزار عوض میشه برای ما و شما میتونید که لایسنستون رو داشته باشید. میریم توی داشبورد. الان دیگه لایسنس ما آماده است. خب طبق ویکی ما اینجا لایسنس رو گرفتیم، حالا مونده اضافه کردن اکانت ها. ما دو جور میتونیم اکانت ها رو اضافه کنیم توی پروژه در حال حاضر. اگر این صفحه رو بیارم، یکی با استفاده از پایروگرام، یکی دیگری با استفاده از وب یو آر ال کوئری. اول از همه پایروگرام رو توضیح میدم بهتون. یه سری مزایا داره پایروگرام، یه سری معایب داره. مزایایی که در حال حاضر ما اینجا نوشتیم که شما با یک بار اضافه کردن یه اکانتتون اینو میتونید برای همه ماژول هایی که هست، مثلا بات های مختلف مثل بلوم، مثل همستر کامبت و غیره کار میکنه و فقط شما یک بار توی نرم افزار اینو اضافه میکنید و کار میکنه. و اینکه دیگه ساده ترین روششه. و مورد دومی که داریم اینه که شما برای هر ماژولی که هست توی نرم افزار برید اون وب کوئریشو بگیرید. حالا این وب کوئری یه سری داستانا داره، باید هر بار یه مراحل سختی داره. اگر اینجا هم کلیک کنید یه سری معایب داره، روی یه سری باتا این اکسپایر میشه، دلیل بند شدنتون ممکنه باشه و تفاوت هایی که حالا دارن با هم دیگه میتونید مطالعه کنید و ببینید. این مرحله رو که همون اپدیت هاست، اینو باید بعد از نصب ماژول انجام بدید، چون لینکی که میگیرید مربوط به یه دونه ماژوله و برای هر اکانت و هر بات تلگرامی باید شما یک بار برید این لینک رو بگیرید. پس اینو باید بعد از نصب ماژول انجامش بدید و دیگه خب همین دیگه. برای پایروگرام سشن شما نیاز دارید که API ID و API هش رو بگیرید. قسمت سخت ماجرا همینه که حالا این پایینتر اومدیم گفتیم که برای گرفتن API هش و API ID باید این مراحل رو برید و باید تو تلگرام لاگین کنید و یه نرم افزاری رو به نام خودتون ثبت کنید. بعد اینکه اونو گرفتید لازمه که تو فایل config.py اونو اضافهش کنید. توی ویندوز خب اضافه کردن API هش و API ID خیلی سخت نیست. روی فایل کانفیگ راست کلیک میکنید، Open with Notepad میزنید. اینجا اون قسمتی که حالا وجود داره توی این قسمت قبل از این ویرگول و بعد از این اسپیس اینجا API ID تون رو میدید و بین این دوتا API هشتون رو وارد میکنید و فایل رو سیوش میکنید و تموم میشه میره. و اگر پنلتون اجرا هست وارد کنترل پنلتون میشید، میتونید از منوی سیتینگز روی ریستارت سرور بزنید. برای لینوکس این قضیه متفاوته. شما دوباره وارد لینوکستون که شدید وارد پوشه‌ای که بات رو نصب کردید باید مجدد بشید. اینجا من با CD
اسم بات رو مینویسم و وارد پوشش میشم. اینجا اگر من نانو config.py رو بزنم میتونم اینو ادیت کنم. اینجا دوباره توی قسمت اپ آیدی با جهت جلو میام، اینجا میتونم بات آیدیمو بدم و در نهایت توی این قسمت هم اون هشی که داریم میدیم. بعدش کنترل او اینتر کنترل ایکس، این هم سیو میشه. در نهایت وارد پنل ستینگتون میشید، ریستارت سرور رو میزنید تا سرور ریستارت شه و شما دسترسیتون رو با کانفیگ جدید داشته باشید. برای دستگاه اندروید هم شما اینجا کنترل سی میزنید، یه چند باری من لازم بود بزنم، یا میتونید از این بالا اینو اگزیتش کنید و بعدش توی پنل چک کنید که پنلتون در دسترس نباشه، یا اپ رو استاپ فورس کنید، ترمکس رو. دوباره که بازش کردید با حروف کوچیک CD M این دکمه تپ رو میزنم، اینجا می‌نویسم نانو کان، تب رو دوباره میزنم و اینتر میکنم. اینجا دوباره شما باید مراقب باشید که چیزی رو اضافی پاک نکنید و دستتون به کیبورد نخوره و چیزی رو اضافه نکنید. اینو پاک میکنم. اینجا میتونید اون اپ آیدی که دارید رو بدید و بین این دوتا توکن مربوطتون رو وارد کنید. و از اینکه این کار کردید، حالا اگر توکنتون بزرگ باشه این شکلی میشه که با جهت ها میتونید بک بدید و ببینید که چجوری. بین دوتا کوتیشن باشه، کنترل او اینتر کنترل ایکس. دوباره میتونید با نقطه اسلش استارت و زدن تب اینو اجرا کنید. و از اینکه API ID و API هش رو داخل نرم افزارتون اضافه کردید، حالا کافیه که اکانتاتون رو یکی یکی بهش اضافه کنید. بقیه‌اش رو مثل همین آموزش قرار ادامه بدید و جلو برید. فقط واسه ویندوز اینجا یه دونه کلیک میکنید، تو همون پوش CMD پای اد اکانت رو میزنید. اگر یک رو بزنید میتونید یه اکانت جدید اضافه کنید، اینتر میزنید. اینجا یه اسمی به حروف انگلیسی و اعداد انگلیسی وارد میکنید، اینتر میزنید. شماره موبایل رو با به علاوه وارد میکنید و یه کد برای تلگرامی که حالا مد نظرتون میاد، کد رو اینجا وارد میکنید و بعد اگه تایید 2 مرحله داشت انجامش میدید و اکانت به لیست اضافه میشه. برای لینوکس پایتون 3 اد اکانت رو وارد میکنید تا این فایل باز بشه و همون شکلی مراحل رو میرید. برای اندروید هم دقیقاً به همین شکل شما اپ رو میبندید، از این بالا اگزیتش میکنید. دوباره که بازش کنید یه کنسول اینجوری داره، CD M بزرگ تب اینتر پایتون 3 اد تپ رو میزنم که خودش پر کنه برام و اوکی. اینجا هم دقیقا باز همون صفحه باز میشه که شما میتونید یک رو وارد کنید، یه اسمی به انگلیسی وارد کنید، اینتر بزنید و شماره رو با به علاوه به صورت حروف انگلیسی وارد کنید و شروع به کار کردن میکنه. اگر اینجا خطایی داشتید احتمالش هست که به خاطر API هش یا API ID باشه که وارد کردید. بعد از اضافه کردن اکانت به روش پایروگرام یک بار بات رو از قسمت ستینگ ریستارت کنید، بعد دوباره به قسمت منیج اکانتس بیاید و اینجا اون اکانتی که اضافه کردید رو خواهید دید. روی این چرخ دنده بزنید، اینجا باید یوزر ایجنت بدید و پراکسی بدید اگر خواستید. روی این دکمه اگر من کلیک کنم دوباره منتقل میشم به ویکی که به من گفته که میتونید چجوری میشه یوزر ایجنت رو دریافت کرد. بعد از اینکه یوزر ایجنت رو دریافت کرد، یوزر ایجنتتون رو اینجا وارد کنید. اگر پراکسی دارید پراکسی رو اینجا وارد کنید، روی دکمه سیو بزنید.
حالا باید اکانتتون رو فعال کنید، روی این دکمه بزنید که این اکانت فعال شه که توسط بات ها اجرا بشه. بعدش اکانتتون فعاله و قسمت اد اکانت برای حالت پایروگرام تموم میشه. بعد از اینکه اکانت های پایروگرامتون رو اضافه کردید، در صورتی که میخواید از پایروگرام استفاده کنید و اونا رو فعال کردید و بات رو ریستارت کردید، میتونید به قسمت منیج بات ماژولز برید. در این قسمت روی اینستال نیو بات ماژول بزنید. لیستی از ماژول های فعال رو به شما نمایش میده. در حال حاضر ما این ماژول رو داریم، تا چند روز آینده اینجا چند تا ماژول دیگه هم اضافه میشه که میتونید اونا رو نصب کنید. برای نصب کردن کافی روی اینستال بزنید و روی اینستال ماژول کلیک کنید. ماژول با موفقیت نصب میشه. من برمیگردم به بات ماژول، میبینم که ماژول اینجا اضافه شده برای من. در صورتی که از متد دوم میخواید استفاده کنید و پایروگرام اکانتی ندادید یا همزمان میخواید از دوتاشون استفاده کنید، این قسمت رو کامل مطالعه کنید. روش به دست آوردن URL رو بهتون گفته. تو این قسمت میتونید اکانت ها رو به همین شکل اضافه کنید، یوزر ایجنت بدید و پراکسی بدید و اکانت هایی که مد نظرتون هست رو اینجا وارد کنید که مخصوص همین ماژول هستن و اونا رو فعالشون کنید. از این قسمت میتونید لاگ بات رو ببینید. از این قسمت میتونید بات رو تنظیماتش رو انجام بدید و سیوش کنید و هر موقع خواستید هم میتونید این تنظیمات رو تغییرش بدید. از این قسمت هم میتونید اگر یه اکانت پایروگرام خاصی دارید که نمیخواد تو این بات کار کنه، میتونید اینجا لیستشو بدید و سیو کنید. اگر اکانتتون هم بات ماژول هست، همینجا میتونید اونو دیزیبل کنید که فعال نشه. و میتونید حذفشون هم بکنید. حالا بعد از اینکه تنظیمات بات رو انجام دادید و تنظیمات دلخواهتون اوکی شد و روی سیو زدید، میتونید بات رو انیبل کنید. بعد از انیبل کردن بات شروع به کار کردن میکنه. هر موقع خواستید میتونید ریستارتش کنید یا استاپش کنید و دوباره استارتش کنید. میتونید کلا دوباره دیزیبلش کنید. توی قسمت لاگ میتونید لاگ های بات رو ببینید که آخرین باری که ران شده چی شده و به این شکل میتونید از این بات استفاده کنید. تمام این مراحل قسمت آخری مربوط به همه دیوایس هاست و فرقی نداره شما از چه دستگاهی استفاده میکنید. توی این ویدیو فعلا ما همستر کامبت رو داریم پشتیبانی میکنیم، اما به زودی و طی یکی دو روز آینده چند تا ماژول دیگه برای بات های تلگرامی دیگه هم به این لیست اضافه میشه که شما میتونید اونا رو نصب کنید. در نهایت اینو هم ذکر کنم که استفاده از بات ها توی ایردراپ ها به طور کلی ممنوعه و احتمال بند داره. ما تمام تلاشمون رو میکنیم که شما بند نشید، اما مسئولیت استفاده از این جور نرم افزارها و این نرم افزار از اول تا آخرش با خودتونه و ما هیچ مسئولیتی در مقابل هیچ اتفاقی که اگر برای اکانتتون یا حالا ایردراپاتون میفته نداریم و این سلب مسئولیت رو انجام میدیم که خیال خودمونم راحت باشه و شما هم خیالتون راحت باشه که ما مسئولیتی چی قبول نمی‌کنیم. امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. در نهایت میتونید تو کانال تلگرامی ما هم جوین بشید که لینکش تو دیسکریپشن هست و از اخبار و اطلاعیه های ما با خبر بشید. اگه ماژول جدید اضافه کردیم بلافاصله بفهمید که از این قسمت اونا رو نصب کنید و امیدوارم که این پروژه براتون سود داشته باشه و کلی ازش لذت ببرید. اگه دوست داشتید میتونید کانال منو سابسکرایب کنید، این ویدیو هم لایک کنید. مراقب خودتون باشید. هر جا که هستید خوشحال و سربلند و باحال باشید. خداحافظ.